خوب که فکر می‌کردم بعید می‌دونستم مادرم اصلا منو قبول کنه. زنی که هیچ محبتی نسبت به بچه‌ش نداشت و حتی تو اون سالها یه بار نخواست برگرده تا ببینه چی به سر من اومده. این زن حتی لایق اسم مادر هم نبود. تا صبح اصلا خواب راحتی به چشمم نمی اومد. هر بار چشممو می‌بستم یاد حرف بابا میافتادم. یاد قولی که تو آخرین لحظات عمرش ازم گرفته بود و من داشتم زیر پا میذاشتمش. صبح که شد خیلی زود حاضر و آماده رفتم پایین. فاطمه خانم داشت نیمرو درست میکرد. به کمکش رفتم و کنجکاو گفتم ساختمون اونور مطبخ و خدمه نداره؟ سری تکون داد و گفت نه جونم. خانم خوششون نمیاد کسی تو خونشون باشن. فقط هفته یک مرتبه من میرم تمیزکاری اساسی میکنم. غذا رو هم که هر روز اینجا درست میکنم و واسهشون میبرم. صبونه خانمو بردم واسهشون. اینو دارم واسه آقا درست میکنم. آهنی گفتم و نونای داغ و تازه رو تو سبد گذاشتم. خواستم از مطبخ برم بیرون تا با شهباز روبرو نشم که دست بر غذا دیدمش. با لباس ورزشی و صورتی قرمز شده از فعالیت بدنی. با دیدنم لبخندی زد و یه تیکه نون تو دهنش گذاشت و رو به فاطمه گفت تا منو چاق نکنی ولکن نیستی یا مگه نگفتم تخم مرغ آب است. فاطمه اخماشو تو هم کرد و با محبت گفت تصدقتون بشم آقا. به خدا شدید پوست و استخون. چیه همش غذاهای آبپزی؟ شهباز پشت میز نشست و اشاره‌ای به من کرد تا بشینم. فاطمه خود دلیل حساسیت منو میدونی. پس انقدر واسه من نیم روی چرب و چیلی درست نکن. میخوای به مردنم بدی؟ فاطمه لب گزید و سیلی به صورتش زد. کنجکاو گفتم مگه خدایی نکرده مشکلی دارید؟ شهباز سری تکون داد و گفت مشکلی که نه. اما مادرم خدا بیامرز مشکل چربی و فشار خون بالا داشت. در آخرم به همین دلیل سکته قلبی کرد و فوت شد. پدرم هم مشکل قلبی داره. راستش منم میترسم به این درد دچار بشم. واسه همین تو خورد و خوراکم کمی مراعات میکنه. البته اگر فاطمه خانم بذاره. فاطمه خانم بشقاب نیمروی پر از کره رو گذاشت جلوی شهباز و قرولند کنان گفت بله کمی مراعات. پلو رو که بدون روغن و با نمک خیلی کم میخوره. سرخ کردنی که کلاً ممنوعه. مدام در حال ورزش کردنه. شامم که فقط سالاد. با تعارف شهباز مشغول خوردن صبونه شدم. اما مدام دلهوره اینو داشتم که سر و کله کتایون پیدا بشه و دوباره دعوا را بندازه. بعد از خوردن صبونه پشت سرش از ساختمون بیرون زدم. شهباز اشاره‌ای به ماشینش کرد و گفت بفرمایید سوار شید. معذب روی صندلی عقب نشستم و خودم رو به در چسبوندم. تو کل مسیر شهباز کلمه‌ای حرف نزد. منم خیره به خیابونا و کوچه ها بودم. هرچی جلوتر می رفتیم اما خیابونا کثیف‌تر و کوچه ها تنگتر می شدن. حتی نوع لباس پوشیدن آدم هم انگار داشت عوض می شد. نیم ساعت بعد ماشین جلوی یک کوچه باریک از حرکت ایستاد. جوی آبی وسط کوچه بود و کوچه اونقدر تنگ بود که اصلا ماشین نمیتونست واردش بشه. با اکراه نگاهی به اونجا انداختم و گفتم اینجاست؟ بله، درست وسط همین کوچه یه در کرم رنگ. پیاده شید، همراهتون میام. سری گفتم نه، نیازی نیست، خودم میتونم. خیلی جدی گفت اینجا محله امنی نیست خانم. درست نیست تنها برید. تلخ گفتم به هر حال اگر بخوام پیش مادرم باشم باید تو همین محله زندگی کنم. مگه بقیه زنای این محله چی کار میکنن؟ شهباز بی جوابم گذاشت و ماشینو خاموش کرد. 2 قدم جلوتر از من به سمت خونه رفت و آهسته گفت من باید خیلی بی غیرت باشم که شما رو تنها بفرستم تو همچین محله‌ای. دلم گرم شد به حمایتش. یاد ابراهیم بی معرفت افتادم که حتی نخواست بدونه چی به سر من اومده تو اون شهر غریب و کجا اصلا رفتم. خیر سرم محرمش بودم. اما این مرد با وجود اینکه هیچ نسبتی با هم نداشت داشت منو همراهی میکرد تا یه وقت آسیبی به هم نرسه. جلوی در که رسیدیم با دلهوره گفتم اگر نخواد منو ببینه چی؟ شهباز نگاهی به هم انداخت و گفت نترسید. چرا میلرزید؟ هیچ اتفاقی نمیافته. اگه مادرتون شما رو به هر دلیلی قبول نکرد فکر دیگه ای میکنی. در هر صورت مطمئن باشید ما شما رو تنها نمیذاریم. نفس راحتی کشیدم و با قدردانی نگاش کردم. شهباز پیش قدم شد و ضربه‌ای به در کوبید. کمی طول کشید تا زن جوانی در رو باز کرد. با لباسی کوتاه و موهایی تازه رنگ شده و آرایشی به شدت غلیظ. به محض دیدنمون که البته بهتره بگم به محض دیدن شهباز چشماش برقی زد و با هیجان گفت خوش اومدید.
مشتری یکی هستید. بعدم چشمکی زد و سرخوش خودشو به شهباز نزدیک کرد. اگه کسی رو زیر سر نداری خودم یه فکری واسط کنم. بعدم با هیجان نگاهی به سر تا پای شهباز انداخت. معذب جلو رفتم و با صدایی که به سختی از گلوم خارج میشد گفتم با همیرا کار داریم. هستش؟ زن که انگار تازه منو دیده بود و اصلا تا اون لحظه نفهمیده بود من کنار شهبازم، رو ترش کرد و گفت این همیرای بی پدر همیشه خرشانس بوده. وایسا الان صداش میکنم. مهربونای من، خیلی خوشحالم که تا اینجا یه داستان نعیمه همراه هم شدید. عزیزای دلم، اگر از شنیدن داستان‌های کانال لذت میبرید اما هنوز کانال جادوی داستان با سحر رو سابسکرایب نکردید، کمی صبر میکنیم تا دکمه سابسکرایب رو بزنید. حالا بریم با هم ادامه داستان رو بشنویم. خودش گفته بیای اینجا. شبی چقدر بهت گفته؟ از شدت شرم کل تنم عرق کرده بود و دلم میخواست زمین دهم باز کنه و منو ببلعه. سرم رو تا جایی که میتونستم پایین آورده بودم. شهباز که معلوم بود حسابی کلافه و عصبیه گفت خانوم، این حرفا چیه میزنید؟ ما با همیرا خانوم کار داریم. برو صداش کن، انقدر وقت ما رو هم نگیر. زن نیشخندی زد. اوه، همیرا خانوم، از که اون زنی که خانوم شده. همیرا، هی همیرا، گورتو گم کن بیا، دم در کارت دارن. یه آقا پسر خوشتیپ سراغ تو میگیره. اش کل صورتمو خیس کرده بود. 1000 بار خودمو لعن و نفرین کردم که چرا گذاشتم این مرد تا دم در باهام بیاد. اونم وقتی میدونستم مادرم زن سالمی نیست. شهباز با ملایمت گفت گریه نکنید لطفا. شما که تقصیری ندارید. راست میگفت. شاید من تقصیری نداشتم. اما از بچگی اونقدر بیدلیل همه چیزو سر من خراب کرده بودن که خیال میکردم من مسئول اشتباه تمام آدمای اطرافم هستم. طولی نکشید که صدای ثابت شدن دمپایی به کف حیاط به گوشم رسید و کمی بعد در حیاط مجدد باز شد و چشمم به زنی افتاد که هیچ شباهتی به اون همیرایی که شبونه ترکم کرده بود نداشت. زنی که زیر چشماش گود افتاده بود و وسیله دوزایی که تو دستش داشت نفسای آخرش رو میکشید. موهای زرد و طلایی رنگش چهرش رو بیرنگ و روتر کرده بود. لبای درشتش ترک خورده بود و دندونش دیگه مثل اون موقع ها سفید نبود و زرد و بیریخت شده بود. در کنار همه این موارد آرایش بدی روی صورتش بود که بیشتر از این که قشنگش کنه زشتش کرده بود. قدمی به عقب برداشتم. باورم نمیشد این زن مادر من باشه. همون همیرای لبند و خوشگلی که خدا رو بنده نبود و به زمین و زمان فخر میفروخت و میخواست بیا تهرون تا واسه خودش کسی بشه. شهباز نیم نگاهی به من انداخت و آهسته گفت خودشه؟ همیرا انگار فهمید من کیم. میشباهت نبودم به خودش. همون رنگ مو، همون حالت چشما. موهای همیرا خرمایی رنگ بود. اما حالا طلاییشون کرده بود و هیچ بهش نمی اومد. حالت نگاه همیرا با این حرف شهباز به آنی تغییر کرد. لبخند دندون نمایی زد و با صدای کشداری گفت نعیمه، توی مادر؟ اینو گفت و خواست بغلم کنه. اما ناخودآگاه خودم رو عقب کشیدم. این زن هیچ شباهتی به اون همیرای شیک پوشی که تو ذهنم داشتم نبود. همیرا اما عقب رفتن من رو به روی خودش نیورد. دست دورشونم انداخت و بغلم کرد. چقدر بزرگ شدی دخترم؟ چقدر عوض شدی؟ اون جابر گور به گور شده کو که تو اومدی سراغ من. یا نکنه؟ نگاه خریدارانه‌ای به سر تا پای شهباز انداخت و با خنده گفت یا شایدم شوهر کردی و آزاد شدی از بند اون زنموی فتنت. حالم داشت از حرفاش به هم میخورد. پس خودشم میدونه زنمو چطور زنیه، اما منو اسیر دست اون کرده بود. و با صدای ضعیفی گفتم نه مجابر طوری شده، نه من شوهر کردم. کلش رو خاروند و بی‌حوصله گفت پس واسه چی اومدی پی من؟ با حالی خراب گفتم چی به روز خودت آوردی؟ کم پول و ملک نداشتی وقتی بابا ما از بین بردی. چطور به این وضعیت افتادی؟ نیشخندی زد و گفت چه دختر با محبتی. بعد این همه سال اومدی سراغ مال و اموالمو میگیری؟ فکر کردم اومدی خودمو ببینی. تلخ نگاش کردم. محبت ندیده بودم ازش که محبت کنم بهش. مجبور بودم جلوی شهباز حفظ ظاهر کنم. واسه همین دستمو مشت کردم و با صدایی که سعی می‌کردم بالا نره گفتم اومدم پیشت بمونم. البته اگر بشه. با تعجب نگام کرد و گفت چرا نشه؟ بعدم با پشت دست دماغشو بالا کشید و گفت
خیلی وقته میخواستم بیام دنبالت. منتها از اون عموی بیشرفت میترسیدم. بیا مادر، بیا خونمونو ببین. اینو گفت و دستمو کشید به سمت حیاط خونه. با تردید نگاهی به شهباز انداختم که نگران گفت مطمئنید میخواید بمونید؟ همیرا خیلی حق به جانب گفت شما چی کارشی؟ دختر خودمه، اختیارش دست منه. واسه خاطر اینکه بیشتر از اون آبروم نره سری گفتم شما بفرمایید برید. تا همینجا هم خیلی بهتون زحمت دادم. باشه گفت و قدمی به عقب برداشت. اما انگار منتظر بود تا من پشیمون بشم. منی که همون لحظه پشیمون بودم اما راهی جز موندن نداشتم. لحظه آخر اما شهباز انگار از رفتم منصرف شده باشه برگشت سمتم و رو به همیرا گفت ببخشید خانم، من میتونم 1 دقیقه با دختر خانمتون صحبت کنم؟ همیرا طلبکار گفت تو نگفتی چه کاره یه دخترمی؟ شهباز دستی به موهاش کشید و گفت از آشناهای پسرموش هستم. سپردنش دست من. رو به همیرا گفتم بری تو، من میام. همیرا با اکراه با شی'i گفت و رفت داخل. با رفتن شهباز به هم نزدیک شد. دست کرد از تو جیبش مقداری پول در آورد. زیپ ساکم رو باز کرد و پول رو بدون توجه به مخالفت من تو کیفم گذاشت. معصب گفتم تو رو خدا، اینجوری واقعا درست نیست. من اینطور خیلی معذبم. سری تکون داد. شما کاری به این کارو نداشته باش خانم. این پیشتون باشه. لازمتون میشه. فقط ناراحت نشیدا. اما بهتره مادرتون از این پول خبر نداشته باشه. یه جا مخفیش کنید بهتره. بعدم کاغذی از جیبش در آورد و مشغول نوشتن چیزی شد. کاغذ رو هم تو ساکم گذاشت و گفت به نظر من که صلاح نیست تو همچین خونه‌ای بمونید. اما میدونم این زن مادر شماست و من غریبه. این آدرس بیمارستانی هست که من توش کار میکنم. یه شماره هم واسهتون نوشتم. هر زمان احساس کردید این خونه به هر دلیلی برای شما امن نیست، بیاید بیمارستان. خانم طارمی رو هم پیدا کنید و این کاغذ رو بهش بدید. من هر جا باشم ایشون میتونه پیدام کنه. معصب و خجالت زده ازش تشکر کردم. 2 قدم رفت اما دوباره برگشت و گفت خیالم راحت باشه دیگه. دین به گردنتونه، اگر نیاز به کمک داشته باشید و سراغم نیایید. صورتی لبخندی رو لبم نشوندم و گفتم ممنونم. خیالتون راحت. اگر مشکلی بود مزاحمتون میشم. ازش تشکر کردم و بعد از خداحافظی آرومی ازش جدا شدم و به سمت حیاط خونه رفتم. خونه که چه عرض کنم. بیرونه بود بیشتر. انقدر آشغال تو حیاط ریخته بود و پشه دورشون جمع شده بود که حالم داشت به هم میخورد. یه حوض آبی وسط حیاط بود که آبش لجن بسته بود و بوی بدی ازش میومد. داشت گرگم میگرفت. منو بگو خیال میکردم همیرا واسه خودش کسی شده. خواننده معروفی شده و وضع مالی خوبی داره. خیال میکردم توی خونه بزرگ و مجلل زندگی میکنه و واسه خودش بروبیایی داره. اما انگار اشتباه میکردم. این زن کل زندگیشو باخته بود انگار. همیرا با عجله به سمتم اومد و تازه اونجا بود که توجهم به لباسش جلب شد. لباس کثیفی که از چند جا درزش باز شده بود. لبخند دندون نمایی زد و گفت بگو ببینم این آقا خوشتیپه چی کارت بود؟ یه جوری نگات میکرد انگار عاشق و شیفتت بود. اخ میکردم و گفتم این آقا زن داره. لطف کرده به من کمک کرده تا پیدات کنم. دلهره داشتم. حس میکردم تو اون خونه اصلا جام امن نیست. همیرا منو کشون سمت اتاقی که انتهای حیاط بود. یه در آبی رنگ باز میشد به یه اتاق 7-8 متری. دیواره های دود زده و سیاه، موکت زوار در رفته‌ای که جا به جاش سوخته بود. بوی بدی که تو کل اتاق پیچیده بود، همه منو از اومدنم پشیمون کرده بود. اگه دست خودم بود و بیجا و مکان نبودم، 2 پا داشتم، 2 پای دیگه قرض می‌کردم و از اونجا فرار می‌کردم. اصلا برمیگشتم خونه عمو و التماسشون می‌کردم منو نگه دارن. کلفتی تو خونه عمو شرف داشت به زندگی تو اون خونه و اون اتاق درب و داغون. اتاق تاریک و نمور خودم در نظرم شده بود کاخی مجلل و آرزو داشتم الان تو همون اتاقک 4 متری خودم باشم. همیرا پرده روبروی تاقچه رو کنار زد و گفت بیا وسایل تو بذار اینجا. با اکراه ساکم رو اونجا گذاشتم. تو فکر بودم که تو اولین فرصت پولم رو از تو ساک در بیارم و جایی مخفی کنم. همیرا با شوق کنارم نشست و گفت خیلی خوب، از خودت بگو. این همه سال کجا بودی؟ چی کار میکردی؟ یکم واسم تعریف کن. خواستم لب باز کنم و حرفی بزنم که سری گفت پول نداری؟ اجاره اتاقم عقب افتاده. این زنی که نصرتو میگم.
نیم ساعت یه بار میاد مزاحم میشه، هی قره کرایه رو میزنه. سری به طرف این تکون دادم و گفتم نه، پول ندارم. ابراهیم، پسر کوچیکه عمو جابر، اون میخواست با هم ازدواج کنه. عمو و زنش اما مخالف بودن. منو دست خالی از خونه انداختم بیرون. همین که تونستم تا اینجا هم خودمو برسونم، همه از لطف همون آقایی بود که بیرون دیدی. همیرا اخماش هم رفت و ازم فاصله گرفت. پس بگو اومدی اینجا نون خوره اضافه شی. منو بگو خیال میکردم اومدی دست مادر تو بگیری. بعد این همه سال به نون و نوایی برسونیش. کنجکاو پرسیدم چی کار کردی با خودت؟ وقتی رفتی با کلی پول رفتی. من بچه بودم، اما خیلی خوب یادمه چقدر ملک فروختی. عمو میگفت با اون پولا میتونستی تهرون خونه بخری. همیرا آهی کشید و پاکی با اون چیزی که تو دستش بود زد و فحش زشتی نثار عمو کرد و گفت غلط کرده. من از ترس همون عموی بی همه چیزت مجبور شدم همه رو زیر قیمت بفروشم. تهش هم چیزی دستمو نگرفت. وقتی اومدم تهرون با یکی آشنا شدم. البته از قبل میشناختمش، ولی خیلی سال بود ندیده بودمش. قرار شد یه خونه بخریم شراکتی. نامرد پولمو به بهونه خرید خونه گرفت، اما گولم زد. خونه رو خرید و زد به نام خودش. منم دستم به جایی بند نبود. تا جوون بودم و بر و رو و صدا داشتم، تو خونش نگه هم داشت. منم هرچی در می آوردم میریختم به پاش. اون موقع ها معروف بودم. مردم واسه شنیدن صدام و نشستم با هم پشت یه میز کلی پول خرجم می‌کردن. منم احمق بودم. خیال می‌کردم همه مردا عین بابای خدا بیامرز تو سادن و عاشق دل خستم. نمیدونستم با یک کفتار زیر یه سقفم. مردک نامرد خودش این کوفتی‌ها رو داد دستم. میگفت اینجوری صدات خراب نمیشه. قدرت صدات بالاتر میره. منم خر شدم و اول به بهونه بهتر شدن صدام و بعدها برای لذتش نشستم پای بساطش. مفنگی که شدم پرتم کرد از خونه بیرون و یه زن جوون و خوشگل آورد جای من. تا چند وقت هی میرفتم در خونش به خواهش و التماس. اما اون لجن محل سگ به هم نمیذاشت. میگفتم لا مروت، لااقل بیار پول خودم رو به هم بده، بتونم یه طویله‌ای رو اجاره کنم، از آوارگی نجات پیدا کنم. ولی حریفش نشدم. منم دیگه اون همیرای خوش صدایی که واسه شنیدن صداش همه سر و دست میشکوندن نبودم. اون زهرماری که به هم داده بود صدامو خشدار کرده بود. جونمو انگار گرفته بود. واسه همین افتادم زیر دست یه مشت از خدا بی خبر. واسه چند ساعت بودم با زنی که روزی آرزوی هم صحبتی باهاشو داشتن 4 قرون خرجم میکردن و بعد با کلی تغییر پرتم میکردن بیرون. سنم رفته بود بالا و دیگه این قدیما نبودم. حالم داشت از حرفاش به هم میخورد. تو فکر این بودم که برم و به شهباز بگم. پشیمون شدم از موندن پیش زنی که لیاقت اسم مادری رو هم نداشت. همیرا ازم خواست تو اتاق بمونم تا خودش بره آبی به دست و صورتش بزنه و بیاد. به محض رفتنش از جا بلند شدم و سری پولا رو از توی ساکم برداشتم. من که سواد درست درمونی نداشتم، اما تعداد اسکناسا اونقدری بود که حدس می‌زدم پول زیادی باشه. بخشی رو گذاشتم تو یقم، مقداری رو هم فرو کردم تو جورابم و 3-4 تاش رو هم گذاشتم تو کیفم بمونه تا ببینم همیرا بهش دست میزنه یا نه. همیرا برگشت و همونطور که داشت بدنش رو میخارون بی‌حوصله گفت کاروباری بلدی بری سر کار؟ ای گور به گور بشه اون زنموی مارموزت. واسه چی نذاشت عروسش بشی؟ دختر به این خوشگلی لیاقت تو نداشته. راستی چند کلاس درس خوندی؟ اگه سواد درست درمون داشته باشی برم پرسجو کنم، شاید جایی کار پیدا کردم واسط. با غصه گفتم سواد ندارم. همون سالی که بابا فوت شد و تو رفتی زنمو به 1000 جور بهونه نذاشت برم مدرسه. همیرا غرق در فکر خیره شد به یه نقطه. کمی که گذشت با کنجکاوی گفت این همه سال اونجا زندگی کردی؟ پسراش که بهت دست نزدن؟ هان؟ دختری دیگه. با نفرت نگاش کردم. بی تفاوت چونه‌ای بالا انداخت و گفت چیه خب؟ خواستم بدونم میشه فرستادت سر یه کاری یا نه؟ اومدی تهرون چی کار کنی پس؟ نیومدی برای دل من بخوری و بخوابی که. سوادم که نداری. فکر کردی با این وضعیت میشه تو این شهر بزرگ زندگی کرد؟ اصلا میشه زنده مون؟ وایسا ببینم. بعد از رفتن من از اموال بابات هنوز چند تیکه زمین مونده بود. نکنه اون عموی بی همه چیزت همه رو بالا کشیده. عصبی و کلافه گفتم چند سال نگه هم داشتن. خیلی بهتر از تویی که شبونه ولم کردی و رفتی. بعد این همه سال خیلی دوست داری ازشون حساب پس بگیری. خونشون هنوز همونجاست. تو که آدرس داشتی. تو تموم سالهایی که دستت به دهنت میرسید واسه چی نیومدی دنبال یه دونه دخترت؟
بعد از این همه سال جای محبت کردن ازم پول میخوای؟ گذاشتی من نفس تازه کنم که حرف شغل و درآمدو میزنی؟ همیرا رو ترش کرد و گفت خوبه. اصلا انقدر بمون تو این اتاق تا خسته شی. بدبخت، من واسه خاطر خودت میگم. خواستم بری سر کار بلکه وضعیتت از من بهتر شه. وگرنه من که این همه سال هر جور شده خرج خودمو در آوردم. اینو گفت و بی‌حوصله از اتاق بیرون رفت. از پنجره کوچیک اتاق نگاهی به حیاط انداختم. انگار جز همیرا و اون زنی که در رو باز کرده بود واسم، 2 زن دیگه هم تو خونه زندگی میکردن. همین که مردی تو اون خونه نبود، دلم رو گرم میکرد. همیرا داشت از روی بند لباس برمی داشت تا بره بیرون. از سر کنجکاوی بیرون رفتم تا ببینم 3 تا زن دیگه چی کارن و اصلا میشه تو اون خونه زندگی کرد و دووم آورد یا نه. وارد حیاط که شدم یکی از زنا نیشخندی زد و گفت همیرا، باید شیرینی بدی یا هرچی نباشه دخترت پیدا شده. یه سور اساسی باید بدی. همیرا دهن کجی کرد و با هرس گفت خفه شو زری. نونخور اضافه واسم پیدا شده. این شیرینی دادن میخواد. نصرت بفهمه یکی دیگه تو این خراب شده زندگی میکنه، اجاره رو میکنه دوبله. زن که زری صداش کرده بود سرخوش گفت بفرستش سر کار. بعدم نگاهی به سر تا پام انداخت و چشمکی زد. خوب چیزی هم هست دخترت، مخصوصاً چشمای معصومش. آخ که میتونه دل از هر مردی ببره. لرز افتاد به جونم. با دلهره نگاهی به همیرا انداختم. همیرا با هرس پشت سر زری کرد و گفت دهن تو ببند زری، گم شو بریم تا دیر نشده. بعدم رو به من کرد و گفت ما داریم میریم، عصری برمیگردیم. یه دستی به سر و گوشه اینجا بکش. امروز فردا سر و کله اون نصرت افریت پیدا بشه. لااقل سر و بعض خونه رو مرتب ببینه، شاید دهنشو ببنده و کم غر بزنه. اینو گفت و همراه 3 زن دیگه از خونه بیرون رفتن. با رفتنشون نفس راحتی کشیدم. تموم ترسم از این بود که منو هم همراه خودشون ببرن. سرکی تو خونه کشیدم. یه خونه با 3 تا اتاق خواب دور تا دورش و یه حیاط متوسط و حسابی به هم ریخته. تو مطبخش هم که کنج حیاط بود، هر چیزی پیدا میشد الا مواد غذایی. مشغول مرتب کردن حیاط شدم. آب اون حوض کوچیکو عوض کردم و کفشو حسابی شستم و تمیز کردم. اتاق خودمون رو هم جارو کشیدم و تا جایی که ازم برمی اومد اون ویرونه رو شبیه به خونه کردم. هوا داشت تاریک میشد وقتی همیرا و 2 تا از زنا برگشتن. هر 3 خسته و در حال غر زدن. وقتی حیاط اون شکل دیدن، سری با تعجب گفت نه بابا، دست مریضا دختر. اینجا رو خدا هم نمیتونست انقدر تمیز و مرتب کنه. بعدم اشاره‌ای به همیرا کرد و ادامه داد به پیشنهادم فکر کن همیرا، ضرر نداره. دخترت هم ماشاءالله بزرگه، هم عاقل و زرنگ. دست به جنبون تا مرغ از قفس نپریده. همیرا با شی گفت و اشاره‌ای به من کرد تا بریم تو اتاق. یه لقمه نون پنیر از کیفش در آورد و جلوم گرفت. بیا، اینو بخور، رنگ به صورت نداری. با اکراه ازش گرفتم. دستاشون قدر کثیف بود که رغبت نمی‌کردم اون لقمه رو بخورم. اما نخواستم دلشو بشکنم و آهسته مشغول خوردن شدم. همیرا روی زمین نشست و همونطور که داشت پاهای دراز شدش رو ماساژ میداد گفت ما یه سابکار داریم. کنجکاو گفتم کارتون چیه مگه؟ بی مقدمه گفت زهرماری میفروشیم. واسه پیر و جوون و زن و مرد میبریم در خونه هاشون. اینقدر سوال نکن. گوش بده به حرفم. این سابکار ما یه مرد تقریباً 50 خورده سال است. یه خونه داره. البته خونه که چه عرض کنم. یه کاخ داره. کلی هم خدم و حشم. من امروز که رفتم از رابطمون زهرماری بگیرم، گفتم یه دختر زبر و زرنگ و جوون دارم. سراغ گرفتم ببینم میتونه کاری واسه جور کنه. از که رفتم پیشش رضا. همین رابطه رو میگم. گفت آقا حشمت صحبت کردم. گفته دختره صبح فردا بیاد ببینمش. میری دیگه؟ مگه نه؟ کلافه گفتم راه دیگه ای دارم. فقط من از این زهرماری که میگی نمیفروشم و کار غیر قانونی هم نمی کنم. همیرا غرولند کنان گفت خیلی خوب. تو هم لنگه یه باباتی دیگه. کی ازت کار غیر قانونی خواست؟ تو خونشون برو واسه کلفتی. وقتی سواد نداری انتظار نداری که پشت میز ریاست بشینی. با غصه ازش رو گرفتم. منو بگو فکر میکردم میرم پیش مادرم و اون منو میفرسته مدرسه تا سواد یاد بگیرم. انقدر عقده مدرسه رفتن و سواد داشتن تو دلم مونده بود که حد و حساب نداشت. اگر میخواستم قبول کنم که کار کنم فقط یه دلیل داشت. اونم این بود که دست و دلم باز بشه تا بتونم برم مدرسه و درس بخونم.
واسه همین به اجبار قبول کردم. همیرا واسه بار دوم به هم ثابت کرده بود که حتی لیاقت اسم مادر رو هم نداره. زنی خودخواه که فقط به فکر منافع خودش بود و هیچ مسئولیتی در قبال بچه‌ای که به دنیا آورده بود قبول نمی‌کرد. اون شب از قصه تا پاسی از شب گریه کردم. مدام ابراهیمو فحش میدادم که منو به همچین حال و روزی انداخته بود. اگر ماجرای اون صبح لعنتی و اون اتفاقی که بینمون افتاده بود و واسه عمو و زنمون نمیگفت، شاید من هنوز جایی تو اون خونه داشتم. کلفتی واسه عمو و بچه‌هاش بهتر از کلفتی کردن تو خونه ای بود که هیچ شناختی از آدماش نداشتم. من بیدار بودم و گریه می‌کردم. همیرا اما خواب بود. صدای خور و پفش کل اتاق رو گرفته بود و من حتی اگر می‌خواستمم نمیتونستم بخوابم. روی یه پتوی نازک دراز کشیده بودم و یه ملحفه کرم رنگ که حدس می‌زدم روزی سفید بوده روی تنم انداخته بودم و از شدت سرما تو خودم جمع شده بودم. تو دلم میگفتم کاش بابام زنده بود. کاش ازش سوال می‌کردم عاشق چیه این زن شده بود. همیرا حتی بلد نبود به دختری که بعد از سالها دیده بود محبت کنه. از همون اول به فکر گرفتن پول از من بود. صبح با صدای خشخشی چشم باز کردم. همیرا سر ساک من بود. تون داشت وسایلمو کنار میزد. احتمالاً به دنبال پول. از جا بلند شدم و با عصبانیت گفتم داری چی کار میکنی؟ هینی کشید و ترسیده به سمتم برگشت. دست روی قلبش گذاشت و با حرص گفت سحر مار، سکته کردم. چی کار میکنم؟ میخوام ببینم پولی چیزی داری بدم به این نصرت دهنشو ببنده. با خشم از جا بلند شدم. کیفمو از دستش کشیدم و صدامو بالا بردم. بهت که گفتم پول ندارم. اگرم داشته باشم بهت نمیدم. واسه چی کیف منو میکردی؟ تو خیر سرت مادری؟ اون همه پول از بابای بدبخت من برداشتی که تهش تو این خرابه زندگی کنی؟ فکر کردی یادم رفته مدام داد میزدی نمیتونی تو اون دهکوره و اون خونه کوچیک زندگی کنی؟ به زندگی من و بابام گند زدی که برسی به این خونه؟ به این اتاق فکستنی و دود زده؟ به این ویرونه؟ زندگی منو نابود کردی. بابا ما از بین بردی که تهش بشه این. مات و مبهوت نگام کرد. شاید از من انتظار شنیدن این حرفا رو نداشت. نفس میزدم و کیفم رو محکم گرفته بودم. پولی که تو کیفم بود اون قدری نبود که به خاطرش انقدر عصبانی بشم. اصلا خودم به عمد گذاشته بودم که سر مچش رو بگیرم. حرص من اما از چیز دیگه ای بود. شب تا صبح با فکر اینکه اگر بابا زنده بود ما هنوز تو اون خونه بودیم سر کرده بودم. با فکر اینکه اگر پدر و مادر بالای سرم بودن منم درس میخوندم. با سواد میشدم. اون وقت شاید واسه ابراهیم اینقدر دم دستی نبودم و واسه به دست آوردنم و جواب بله گرفتن از بابام کلی تلاش میکرد. اون وقت شاید قدرم و میدونست و راه من به اون شهر درندشت باز نمیشد و واسه یه لقمه نون مجبور نبودم نوکری کنم. این زن کل زندگی منو نابود کرده بود و حالا به جای پشیمون بودن با وقاحت از من پول میخواست. همیرا با حرص گفت خیلی خوب، صداتو بیار پایین. زیر دست زنمو چطور بزرگ شدی که احترام بزرگتر کوچیکتری حالیت نیست. یالا پاشو حاضر شو ببرمت خونه یه سابکارم. من نون مفت ندارم به زبون درازی این تو بدم. با خشم از جا بلند شدم. تون لباس عوض کردم و بدون اینکه دست و صورتم رو بشورم پشت سر همیرا از اون خونه لعنتی بیرون زدم. همیرا تو کل مسیر کلمه‌ای با هم حرف نزد. جوری رفتار میکرد انگار من باعث صبانی بدبخت شدن اون بودم. منم دل خوشی ازش نداشتم که بخوام باهاش هم صحبت بشم. سر خیابون سوار ماشینی شدیم. همیرا آدرسی به راننده داد و خودش مشغول کشیدن شد. خیره شدم به خیابون‌های شهر. به آدمای جور و جوری که با عجله داشتن رد می‌شدن. به زن و مردای جوونی که دست تو دست هم قدم می‌زدن. داشتم به این فکر می‌کردم که چرا سرنوشت با من همچین بازیایی داره. حس می‌کردم غم و غصه من از تمام آدمای اون شهر بیشتره. خیلی طول کشید تا به آدرس مورد نظر رسیدیم. انتهای یک کوچه پهن و پردرخت. جلوی یه در بزرگ زرشکی رنگ ماشین سبز رنگ از حرکت ایستاد. همراه همیرا پیاده شدیم و به سمت در خونه رفتیم. همیرا با حسرت نگاهی به خونه انداخت و گفت کار خدا رو ببین. به یکی اینقدر میده که نمیدونه چطور خرجش کنه. به یکی هم اینقدر نمیده که عقده میشه میمونه سر دلش. با طعنه گفتم به شما که زیاد داده بود. منتها همه رو حیف و میل کردی. در خونه که باز شد همیرا حرفش رو درز گرفت و جوابمو نداد. زن تقریبا 50 ساله‌ای
با لباس سفید و جلیقه‌ای سرمه‌ای رنگ در رو باز کرد. همیرا خودش رو معرفی کرد و گفت با آقا هماهنگ کردم. دخترم رو واسه کار آوردم. زن با حقارت نگاهی به سر تا پای همیرا انداخت و گفت در جریانم. قرار شده 6 روز هفته رو اینجا باشه. شبم هم اینجا میمونه. جمعه ها میتونه بیا سری به خونه بزنه. از همین امروزم میتونه کارشو شروع کنه. نیم نگاهی به من انداخت و گفت کارای خونه رو بلدی؟ سری گفتم بله خانم. لباس شستن و جارو زدن و غذا درست کردن. همه رو بلدم. همیرا خواست به سمت ساختمون بره که زن مانع شد. کجا؟ آقا مهمون داره. با این سر و وضع کجا میری؟ مگه دخترتو نیوردی واسه کار؟ خیلی خوب. من امروز وظایفشو بهش میگم. تا آخر هفته باید اینجا بمونه. اگر خواست ادامه بده، نخواستم مزد چند روزشو بگیره و برگرده. همیرا غرولند کنم با شی گفت و به سمت در حیاط رفت. اما حتی نخواست با هم خداحافظی کنه. دم در که رسید دستی برام بلند کرد و گفت جمعه صبح خودم میام دنبالت. آهی کشیدم و به سمت زن برگشتم. زن با اخمایی در هم گفت امیدوارم شبیه مادرت نباشی. اسمت چی بود؟ زمزمه کردم نعیمه. خیلی خوب. با من بیا تا وظایفتو برات توضیح بدم. پشت سرش از حیاط بزرگ و سنگ پر شده گذشتیم و به سمت خیابون اصلی رفتیم. یه در بزرگ قهوه‌ای رنگ باز میشد به یه سالن بزرگ با کف مرمر و آینه کاریای قشنگ و تابلو فرش‌های خیره کننده‌ای که نمیشد چشم ازشون برداشت. مبلای سلطنتی زرشکی و طلایی و فرش دستبافتی که از دور داد میزد از ابریشم بافته شده. با اشاره فرید خانم که گویا سرپرست خدمه بود، چشم گرفتم از نشیمن مجلل خونه و به سمت پله ها رفتیم. خونه 2 طبقه بود و کار من رسیدگی به نظافت طبقه دوم. یه نشیمن 40 متری که فقط یه فرش گرد وسطش انداخته بودن و دور تا دورش مبل راحتی چیده بودن و 4 تا اتاق خواب بزرگ که برای 3 دختر و یه پسر آقا بود. فرید خانم اشاره‌ای به اتاقا کرد و گفت اتاق آقا سیاوش رو 9 صبح مرتب می‌کنی. هر روز رأس ساعت 9 وقتی آقا سیاوش برای خوردن صبحونه میره پایین باید تختشو مرتب کنی. لباسای کثیفش رو جمع کنی، جارو بزنی و کل اتاقو گردگیری کنی. همه کارا تو کمتر از 1 ساعت باید تموم بشه. دوست ندارم برخوردی با آقا داشته باشی. قبل اینکه آقا برگرده اتاقش باید از اتاقش بیرون زده باشی. دخترها مدرسه میرن. از 7 صبح از خونه بیرون میرن و 1 ظهر برمیگردن. تو این فاصله باید اتاقشون رو مرتب کنی. کتابای درسیشون رو سر جاش بذاری و لباساشون رو برای شستشو بیاری پایین و لباسای شسته شدهشون رو هم اتو بزنی و ببری اتاقشون. روزای اول خودم به کارت نظارت میکنم تا خیالم راحت بشه. بهارک خانوم، مادر بچه‌ها رو میگم. 10 روزی هست رفتن سفر. رفتن فرانسه. مادرشون بیمارن و اونجان. خانم خیلی نگران بچه‌ها بودن. خیالشون رو راحت میکنم که یه خدمه خوب حواسش به بچه‌ها هست. اگر کارتو درست انجام بدی، اینجا موندگار میشی. حقوق خوبی هم میتونی از آقا بگیری. به شرطی که سرت فقط به کار خودت باشه. با هیچ کسی بی خودی گرم نمیگیری. چه خدمه، چه مهمونای آقا و چه حتی اعضای این خونه. مخصوصاً آقا سیاوش. تا جایی که امکان داره جلوش آفتابی نمیشی. یه وقت به قصد خودشیرینی بهش نزدیک نشی که اون موقع حسابت با خود آقاست. کلی حرف و سفارش دیگه کرد و بعد در اتاق یکی از دخترها رو باز کرد. قبل از دیدن اتاق با خودم فکر می‌کردم کارم کار راحتیه. اما وقتی در اتاق باز شد، با دیدن بزرگی اتاق و حجم به هم ریختگیش، فهمیدم کارم در اومده. اتاق به چشم من حدوداً 25 متری بود. کف اتاق پر بود از لباس و اسباب بازی و کتاب و دفتر و هر چیزی که فکرشو می‌کردم. فرید خانم منو فرستاد تو اتاق و گفت میتونی شروع کنی. 1 ساعت دیگه بهت سر میزنم. فقط دختر جان، حواست باشه. دستت کج باشه و چیزی از اتاق بچه‌ها کم بشه، باید 10 برابرش رو تاوان بدی. من با سفارش رضا قبولت کردم. رو سفیدم کن. چشمی گفتم و خیالش رو راحت کردم که میتونم از پس کارا بر بیام. در اتاق که بسته شد 4 قدم و پشت گردنم بستم و شروع کردم به کار. اول یه سبد برداشتم و کل لباسا رو ریختم داخلش تا کمی از به هم ریختگی فضا کم بشه و بعد سرکی تو اتاق کشیدم و جای هر وسیله رو پیدا کردم و تو کمتر از 1 ساعت اتاق رو عین دسته گل کردم. ملحفه تخت رو مرتب کردم و لباسای تمیز و از کثیف سوا و کمد لباس و کتابا رو مرتب. کارم که تموم شد درست خسته بودم، اما از دیدن نتیجه کار لذت می‌بردم. فرید خانم که نتیجه کارم رو دید
خیالش راحت شد و ازم خواست 2 اتاق دیگر رو هم مرتب کنم. 2 اتاق دیگه هم به مراتب تمیزتر از اتاق اول بود. کارم تو اتاق سوم تازه شروع شده بود که فریده خانم ازم خواست برای نهار خوردن برم پایین و کار اتاق سوم رو بذارم واسه عصر رو زمان کلاس موسیقی دخترا. از پله‌ها پایین رفتم و پشت سر فریده خانم از راهروی کوتاهی گذشتم و به سمت مطبخ رفتم. ساعت نزدیک 1 ظهر بود و خدمه داشتن نهار اعضای خونه رو تو ظرف می‌کشیدن. گوشه‌ای روی صندلی نشستم و خیره شدم به جنب و جوش خدمه. 3 خدمه زن در حال کشیدن غذا و بردنش به سالن غذاخوری بودن. فریده خانم میگفت آقا حشمت مهمونای مهمی داره و امروز به خاطر مهمونا 3 نوع غذا درست کردیم. چشمم خیره بود به مرغ درسته و بریونی که از رو به روم گذشت. آب دهنم رو به سختی قورت دادم و نگاهم رو از غذاها گرفتم. نیم ساعتی طول کشید تا غذاها رو بردن تو سالن و یکی از خدمه برای سرو غذا تو سالن موند و 2 نفر دیگه برگشتن تو مطبخ. فریده خانم غذای منو جلوم گذاشت و نشست رو به روم و گفت این خونه 4 تا خدمه داره. من سرخدمتکارم. 20 سالی هست تو این خونه کار میکنم و از همه قدیمی ترم. شوهرم هم باغبون همینجاست و ته همین حیاط خونه داریم. به لطف حشمت آقا پسرم داره میره دانشگاه و دخترم هم شوهر کرده و با جهاز خوب فرستادمش خونه یه وقت. بعد از من سیمینه که همه کارای آشپزخونه است و غذاها رو شخصا خودش درست میکنه. مینا و سوده هم کارای خورده‌ریز خونه رو انجام میدن. اینجا ما عین یه خانواده‌ایم. کسی از کسی بالاتر نیست. همه در کنار هم به هم کمک میکنیم. همونطور که حرف میزد و خدمه ها رو معرفی میکرد، غذا هم میخوردیم. خوشحال بودم تو محیط خوب و صمیمانه‌ای قرار گرفتم. راستش اولش که همیرا گفته بود آقا حشمت زهر ماری میفروشه، دید بدی به اون خونه و اهالیش داشتم. اما بعد خیالم راحت شد که تو اون خونه انگار جام امنه. غذا رو که خوردیم با خجالت از فریده خانم پرسیدم ببخشید این سوالو میکنم. میشه بپرسم حقوق من چقدره؟ یعنی اگر موندگار بشم چجوری بهم حقوق میدن؟ اینجا حقوقا رو هفتگی پرداخت میکنن. مسئول پرداخت حقوقا خود منم. هر کسی بنا به سنگینی کارش حقوق میگیره. 1 ماه ممکنه مهمونا تعدادشون زیاد باشه. اون وقته که آقا خودش حقوق بچه‌ها رو زیاد میکنه. اما به طور ثابت برای کاری که تو انجام میدی هفته‌ای 50 تومن. ازت راضی باشم بعد از یه مدت هفته‌ای 60 تومن میدم. لب گزیدم و گفتم حقوقمو به خودم میدید یا مادرم؟ اخمی کرد و گفت واه مگه مادرت داره کار میکنه که به اون بدم؟ خب به خودت میدم. اگه خرج نداشته باشی میتونم پیش خودم واسط نگه دارم. جمع که شد باهاش یه تیکه طلایی چیزی بخر. ازش تشکر کردم و تو دلم گفتم چقدر زن خوبیه. برعکس مادرم که دنبال این میگشت و اگر پولی دارم ازم کش بره، این زن بهم پیشنهاد میداد تا حقوقم رو پس انداز کنم و باهاش طلا بخرم. حرفامون که تموم شد ظرفای روی میز رو جمع کردم تا برم بشورم. اما دختر جوونی که اسمش سوده بود ظرفا رو از دستم گرفت. خواستم کمکش کنم که فریده گفت اینجا هر کسی کار خودش رو انجام میده نعیمه. کسی تو کار بقیه دخالت نمیکنه. تا اگر کم و کسری پیش اومد کسی نتونه اون رو گردن یکی دیگه بندازه. شستن ظرفا هم تو این خونه با سود است. بذار خودش کارشو بکنه. چشمی گفتم و عقب کشیدم. تو جمعشون من از همه کوچیک‌تر بودم و انگار فقط من مجرد بودم. البته اگر محرمیتم با ابراهیم رو نادیده میگرفتم. همراه فریده برگشتم بالا تا لباسای کثیف و تحویل مینا بدم. فریده نگاهی به اطراف انداخت و وقتی دید کسی اون اطراف نیست بازومو گرفت و زیر گوشم گفت سنت کمه دختر جون. برا رو هم داری. حواستو خوب جمع کن. آقا سیاوش جوونه. دست بر قضا. آدم چشم‌پاکی هم نیست. اینا رو از من نشنیده بگیر. دوست ندارم به گوش این و اون برسه که فریده دهنش چفت و بس نداره. اگه این حرفا رو بهت میزنم فقط یه دلیل داره. تو جوونی. بچه سالی. نمیخوام این وسط آسیب ببینی. تون تون چشم گفتم و ازش تشکر کردم. فریده خانم خیال میکرد من چون سنم کمه ممکنه اسیر زرق و برق اون خونه بشم و با اولین چراغ سبز آقا سیاوش دل به دلش بدم. خبر نداشت که من از عزیزترینم ضربه‌ای خوردم که تا عمر دارم سمت مرد جماعت نمیرم. کار من از همون روز تو عمارت بزرگ آقا حشمت شروع شد. مرد مرموزی که به ندرت میدیدمش. مدام تو سفر و مهمونی بود. اگرم خونه بود اغلب مهمون داشت و زیاد از اتاق کارش که طبقه پایین بود بیرون نمی اومد. منم توی یکی از اتاقای نزدیک مطبخ میموندم. یه اتاق کوچیک که بیشتر شبیه انباری بود و در حد انداختن 2 تا تشک جا داشت.
شب که میشد در رو از پشت قفل می‌کردم و به یاد اتاق سابق خودم تو خونه عمو چفت دیوار می‌خوابیدم و خیره می‌شدم به سقف و خیالم پر می‌کشید به سمت ابراهیم، به سمت پسر عموی سست اراده‌ای که حتما منو فراموش کرده بود و سرگرم زندگی شده بود. گاهی از شدت غصه گریه می‌کردم، گاهی به خودم امید می‌دادم که حتما صلاح منم تو این تنهایی و طرد شدن بوده. شاید به قول فاطمه خانم قرار بود خیر و مصلحت من تو دور شدن از ابراهیم باشه. یکی دو روز که گذشت فهمیدم سیاوش پسر بزرگ آقا حشمت از زن اولشه که تو تولد 3 سالگی پسرش بر اثر بیماری فوت شده و بعد آقا حشمت با بهارک خانم که در اصل خدمه شخصی همسر اولش بود ازدواج کرده. زنی که اسم واقعی شوکت بود و اصرار داشت همه بهارک صداش کنن. سوده میگفت صدقه سر ازدواجش با آقا حشمت خانواده‌اش هم به نون و نوایی رسیدن. بهارک خانم هم حسابی بار خودش رو بسته و بعد از تولد 3 دخترش اغلب سالو تو سفرهای خارجی به سر میبره و بیشتر پیش خانواده خودشه. سیاوش رو هم یکی دو بار بیشتر ندیده بودم. البته که ترجیح میدادم اون منو نبینه، چون سوده به شدت منو از پسر بزرگ و چشرون آقا ترسونده بود و میگفت این پسر به صغیر و کبیر رحم نمیکنه. از شانس من اما سرش گرم درس و دانشگاه و دختر جدیدی بود که تو زندگیش اومده بود و زیاد خونه نبود. منم سعی میکردم در نبودش اتاقش رو مرتب کنم و خودی نشون ندم. یادم روز پنجشنبه بود و آقا حشمت به عادت همیشه مهمون داشت. اون ساعت از روز هم دخترها مدرسه بودن و سیاوش هم نیم ساعتی بود رفته بود بیرون و من با خیالی راحت داشتم سالن بالا رو گردگیری میکردم. سرم به کار خودم گرم بود که صدای قدم‌هایی به گوشم رسید. به عقب که برگشتم چشمم به آقا سیاوش افتاد. جوونی با قدی کوتاه و چشم و ابروی مشکی و چهره‌ای نه چندان دلنشین. با تعجب نگاهی به من انداخت و گفت: تو دیگه کی هستی؟ سری صاف ایستادم و سرمو پایین انداختم. من خدمه جدید هستم آقا. چند روزی هست کارمو شروع کردم. کشداری گفت و نزدیکتر شد. با دفتری که دستش بود زیر چونم رو گرفت و مجبورم کرد سرمو بالا بگیرم. از ترس تمام بدنم میلرزید. سر که بالا گرفتم با تعجب گفت: فریده نگفته بود همچین خدمتکار خوشگلی واسم آورده؟ وگرنه زودتر از اینا باهات آشنا میشدم. اسمت چیه؟ چند سالته؟ به سختی زمزمه کردم: نعیمه. 16 سالمه آقا. نگاه خریدارانه‌ای به سر تا پام انداخت. تازه میفهمیدم منظور سوده و فریده از این که میگفتن چشم ناپاکی داره چیه. جوری نگاه میکرد که دلم میخواست همون لحظه از اونجا فرار کنم. سوده گفته بود اگر باهاش برخورد داشتی حتما تاکید کن شوهر داری، بلکه دست از سرت برداره. قدمی به سمتم برداشت و با نیشخندی گفت: مجردی دیگه؟ نه آقا، شوهر دارم. شوهرم همینجا آبدارچی یه شرکته. بی حرف ازم فاصله گرفت. دلم خوش شد که با فهمیدن متأهل بودنم دست از سرم برداشته. اما 2 روز جلوی در اتاق که رسید به سمتم برگشت و با لحن شیطنت‌آمیزی گفت: واسم چایی بیار. بیرون هوا خیلی سرد بود. چشم ضعیفی گفتم و از پله‌ها پایین رفتم. فرید خانم با دیدنم اخمی کرد و گفت: نعیمه، خیر باشه. رنگ به رخ نداری. مختصر از اومدن سیاوش و برخوردمون بهش گفتم. فریده که ترسم دید دستی به بازوم کشید و گفت: هول نکن جانم، خودم واسه چایی میبرم. زیر لب تشکر کردم و همونجا نشستم. سوده همونطور که داشت پیاز خورد میکرد با افسوس گفت: خدا بهت رحم کنه. باز خوبه عقلت رسیده گفتی متأهلی، ولی همچین دل خوش نکن به این که فهمیده متأهلی و دست برمیداره ازت ها. نه جونم، اینی که من میشناسم وقیح‌تر از این حرفاست. اصلا خدمتکار قبلی به خاطر همین نااهل بودن این پسر ول کرد و رفت دیگه. کم مونده بود بی آبروش کنه. مینا تشری به سوده زد و گفت: اینقدر هلند سودل این بیچاره. رنگ و روشو نمیبینی؟ سودشونه ای بالا انداخت و ادامه داد: بدون اون مراقب باشه که بهتره. یادت رفته راضیه بدبخت چطور دمشو گذاشت رو کولشو رفت؟ حتی برنگشت حقوقشو بگیره. مینا لیوان آبی به دستم داد و چشقوره‌ای به سوده رفت. نه ترس دختر. آقا سیاوش اینقدر هم که سوده میگه آدم بدی نیست. تو فقط تو برخورد باهاش جدی باش. هرچی گفت مختصر جوابشو بده. اصلا هم سعی نکن بهش نزدیک بشی. راضیه خیالات خام تو سرش بود که اون بلاها سرش اومد. چشمی گفتم و ازش تشکر کردم. اما ترس به جونم افتاده بود و ناخودآگاه از سایه خودم هم میترسیدم. مخصوصا که من کسی رو نداشتم تا ازم حمایت کنه.
و باید خودم به تنهایی کلیمم را از آب بیرون می‌کشیدم. اون روز و هر سختی بود گذشت و دیگه سیاوش رو ندیدم. شب که شد فریده اومد سراغم. کمی پول داد دستم و گفت فردا جمعه است. میتونی بری سری به مادرت بزنی. البته گویا قرار شده خودش بیاد دنبالت. پولو به سمتش گرفتم و گفتم میشه این پول پیش شما باشه؟ نمیخوام مادرم بفهمه مزدی گرفتم. اگرم ازتون سوال کرد بهش بگید ماهانه به هم حقوق میدید. فریده سری تکون داد و پول ازم گرفت. خیالت راحت باشه دختر جون. این پول امانت دست من میمونه. هر وقت خواستی میدم دست خودت. ازش تشکر کردم و برای خواب به اتاقم رفتم. فردای اون روز طرفای ساعت 9 بود که همیرا اومد سراغم. حالش بد بود. مدام دماغشو بالا میکشید و خودشو میخاروند. با دیدن حال و روزش واقعا عصبانی میشدم. همش یاد همیرای خوشبوش قدیم میافتادم. یاد زنی که برای رسیدن به این نقطه از همه چیز و همه کسش گذشته بود. چند قدم که از خونه دور شدیم، همیرا طلبکار به سمتم برگشت و گفت بده. پول بده که حالم خرابه. با تعجب گفتم پولم کجا بود؟ همش 4 روز کار کردم. عصبی چنگی به موهاش زد و گفت من میدونم حشمت هفتگی به کارگراش مزد میده. منو بازی نده دختر. پول بده حالم خرابه. با گریه دست کردم از تو ساکم چند اسکناسی که قایم کرده بودم و در آوردم و بهش دادم. همیرا تا چشمش به پول افتاد و شیان اسکناسا رو از دستم کشید و قرولند کنان گفت اینه باباتی. احمق و زبون نفهم. گم شو بیا دنبالم. پشت سرش را افتادم. چونم میلرزید و اشک بی صدا کل صورتم رو خیس کرده بود. رفتیم سمت یه پارک و همیرا پولی که از من گرفته بود و به مرد جوانی داد و یه پاکت کوچیک ازش گرفت و رو به من که با گریه نگاش میکردم گفت بمون همینجا زودی برمیگردم. بعدم به سرعت ازم دور شد. با غصه گوشه‌ای به انتظارش نشستم. کمی بعد وقتی برگشت حالش انگار بهتر شده بود. خوشحال بود و الکی میخندید. از همونجا ماشینی گریه کرد تا ما رو به خونه برسونه. دلم میخواست با فریده حرف بزنم. تو جمعه ها رو هم همونجا بمونم. اصلا برمیگشتم پیش کی؟ پیش زن بی محبتی که منو فقط واسه پول میخواست. سوار ماشین که شدیم همیرا با سرخوشی گفت این مرتی که دیروز اومد در خونه چه لفظ قلمم حرف میزد. میگفت ببخشید من با نعیمه خانم کار دارم. گفتم تو چی کارشی؟ فضولشی؟ نعیمه رو فرستادم سر کار. هی پاپیت شد که چه کاری و کجا فرستادی. منم هرسی شدم داد و هوار کردم. گفتم یه بار دیگه بیای در خونم میگم بچه محلا بریزن سرت تا میخوری کتکت بزنن. اونم دمشو گذاشت رو کولشو ده برو که رفتیم. دندونامو به هم فشردم و گفتم با اون چی کار داشتی؟ اون بدبخت فقط به من کمک کرده بود. رو ترش کرد و گفت سلام گرد بی تمنیست جونم. مردک چشمش تو رو گرفته. وگرنه چرا باید کله سحر از اون سر شهر بکنه بیا در خونه من سراغ تو رو بگیره؟ هرچند اگر یکم زرنگ باشی میتونی زنشی. ما رو هم به یه نون و نوایی برسونی. منتها تو هم عین آقا تو اون عموی احمقتی. یه ذره هم به من نکشیدی. با نفرت نگاهی به سر تا پاش انداختم و گفتم پس باید خدا رو شکر کنم به تو نکشیدم. وگرنه آخر عاقبتم میشد یکی لنگه تو. ماشین جلوی کوچه نگه داشت. همیرا بدون اینکه کرایه رو بده از ماشین پیاده شد و اشاره‌ای به من کرد تا پیاده شم. راننده با تعجب گفت خانم کرایه ندادی؟ همیرا طلبکار دست به کمر زد و با لحن بدی گفت 1 ساعته داری از آینه ماشینت منو دید میزنی. کرایه هم میخوای مردک؟ مرد با تعجب گفت چرا مزخرف میگی زنی که؟ من تو رو نگاه کردم. کسی که بخواد تو رو نگاه کنه باید کفاره بده. یالا بیا کرایه‌تو بده و حرف مفت نزن زنی که. همیرا خودشو به کلی بازی زد. صداشو انداخت رو سرش و بنای داد و بیداد گذاشت. با ترس به سمت مرد رفتم. چند اسکناس باقی مونده یه تای کیفم رو به سمتش گرفتم و گفتم بیا آقا تو رو خدا برو. به خدا همینو دارم فقط. مرد فوش زشتی نثارمون کرد و پول از دستم کشید و رفت. با رفتنش همیرا با خشم گفت زورت میاد به من پول بدی؟ بعد پولتو 2 دستی میدی این مردک چشناپاک. دندونامو به هم فشردم و بدون اینکه جوابشو بدم به سمت خونش رفتم. با خودم گفتم شنبه که برگردم خونه آقا حشمت دیگه پامو تو این خونه نمیذارم. همیرا از زمین و زمان شاکی بود. با هم خونه هاش سر کم شدن یه دونه از پیازاش دعواش شد و بعد با حرص اومد تو اتاق. گوشه‌ای نشسته بودم و بی حرف نگاش میکردم. نگاه خیرم رو که دید طلبکار گفت چته؟
چرا اینه باز زل زدی به من؟ آهسته گفتم اگه بابامو نمیفرستادی سینه قبرستون وضعیتت این نبود. اصلا واسه خاطر چی منو ول کردی و اومدی تهرون؟ واسه خاطر همچین خونه و زندگی؟ اگه ده میموندی لااقل بالای سر من بودی. من با حسرت بزرگ نمیشدم. بی سواد بار نمی اومدم. همیرا، تو باعث بانی تموم حسرتای منی. باعث تموم بیکسی‌ها. شبا با گریه خوابیدنا. کلفتی کردنا. حسرت حتی یه نون گرم به دل من موندن به خاطر تو. حسرت دستای سفید نازی. حسرت محبتی که عمو به دختراش داشت. من اشتباه کردم برگشتم. همون روز اول، همون لحظه‌ای که دیدمت، فهمیدم باید به وصیت بابام عمل می‌کردم. بابا تو رو شناخته بود. اما خیلی دیر. وقتی داشت نفسای آخرش رو می‌کشید، ازم خواست هیچ وقت سمت تو نیام. حتی اگر تنها ترین آدم روی زمین شدم، بازم سمت تو نیام. باید به حرف بابا گوش می‌کردم. همیرا بی‌حوصله گفت: اینقدر بابا نکن واسه من. اون که بابای تو نبود. با وحشت به سمتش برگشتم. این حرف و بارها مستقیم و غیر مستقیم از زبون عمو و زنمو شنیده بودم. اما شنیدنش از زبون همیرا باعث وحشتم شده بود. حس می کردم دیوارای اتاق به هم فشار میارن و دنیا دور سرم داره میچرخه. من هر بار این حرفو از زبون عمو و زنمو میشنیدم با خودم میگفتم حتما از سر حرصشون اینو میگن. چون اونا کلی تهمت دیگه هم به هم میزدن. پس عجیب نبود اگر اینو هم ازشون میشنیدم. با صدایی که به سختی از ته گلوم بیرون میومد نالیدم: چی میگی؟ چرا دروغ میگی؟ چرا مهمل به هم میبافی؟ نگام کرد. نگاهی که نمیدونستم مفهومش چیه. نمیدونم تو هپروت بود و داشت یه چیزی میپرون یا واقعا داشت حقیقت رو میگفت. لحظاتی بعد اما سکوتو شکست و گفت: دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.